با سلام عرض ادب و خسته نباشید خدمت تمامی دوستان و همراهان چنل هیل فارمی. امروز میخوام با یه تیشه لوله پولیکای 1 اینچ چه تقریبا ضایعات بود با این یک مخزن آبیاری زیرسطحی درست کنیم با هم اینجا در 40 سانت برش میدیم. بعد اینکه در 40 سانت برش دادیم چند تا شیار عمودی ایجاد میکنیم. این شیارهای عمودی رو برای این ایجاد کردیم که تحت حرارت اینها رو بتونیم خم کنیم و به این صورت ته محفظه رو ببندیم. خب دوستان عزیز، بعد از اینکه ته پولیکا رو لوله های پلیتینی رو چه برش داده بودیم به وسیله حرارت خم کردیم و بستیم رو با یه زاویه خیلی منظم برش بدیم تا آب بتونه از داخل این خارج بشه. به این صورت که میبینید در دو طرف لوله پروتئینی در هر طرفش 3 تا شیار ایجاد میکنیم تا آب بتونه در عمق زمین بفسته. به واسطه این شیارها از داخل این لوله های پروتئینی بیرون میاد. به این صورت روی شیلنگ رو بپوشونید تا هیچ گونه آتشکالی داخل شیلنگ وارد نشه یا شیلنگ ازش در نره. خب دوستان عزیز، بعد از اینکه لوله های پلیتینی رو به این صورت که قبلا هم گفتن آماده کردیم و حفره چاله های به اندازه 35 تا 30 سانت مقداری ماسه چفت سالو میریزیم تا از گرفتگی خاک لوله ها توسط خاک انتهای لوله ها توسط خاک جلوگیری کنه و بعد با استفاده از یک لوله پولیکای 3 اینچ اطراف لوله پلیتینی رو پر از شن میکنیم.
تا از گرفتگی سوراخ‌های که ایجاد کردن توسط خاک جلوگیری کنه. بعد از اینکه شین رو تا اول شیارها پر کردیم، اطراف لوله های 3 اینچ رو با همین خاک خودش که از ساله در آوردیم پر میکنیم. بعد از اینکه اطراف لوله 3 اینچ رو با خاک ساله پر کردیم، لوله پلیتینی رو پلیکایی رو با آرامی در میاریم و به این صورت که الان میبینید اطراف لوله پلیتینی با شن پر میشه تا از انسداد شیارها جلوگیری کنه و سیستم به این ترتیب راه میفته. بعد از اینکه لوله های پلیتینی رو جاگذاری کردیم، تهش یه لوله اصلی یه شیار ریز اضافه میکنیم. سعی کنید که شیارهایی که ایجاد کردیم داخل استوانه ها قرار بگیره و با نوک دستکش آشپزخونه سر استوانه ها رو میپوشونیم تا از ورود آشغال اینا جلوگیری کنه. به این صورت بعد از اینکه روش استوانه ها رو پوشوندیم میریم که آب رو بس کنیم تا ببینیم چجوری.